سلام رفقا، احوالتون؟ خیلی از بچه‌ها این مشکل رو دارن که وقتی گیم میزنن یا کارهای سنگین گرافیکی انجام میدن دمای کارت گرافیکشون خیلی بالا میره. حالا من میخوام امروز بهتون یاد بدم که چیکار بکنید که دمای کارت گرافیکتون رو پایین بیارید و تو همون مقدار نگهش دارید. پس من رو همراهی کنید. خب دوستای عزیزم، من سامان هستم، اینجا چنل سابق. اگه این ویدیو به دردت خورد حتما لایک و کامنت یادت نره. اگه بار اولت به پیج من سر میزنی حتما ساب کن که کلی از این آموزش‌های خفن و گیم پلی‌های خفن برات میذارم. خب بچه‌ها، قبل از اینکه برم سراغ آموزش یه نکته مهمی در مورد این نرم افزار MSI Afterburner بهتون بگم که خیلی مهم. اول اینکه بچه‌ها به هیچ وجه این نرم افزار رو زیاد انگول نکنید، دستکاریش نکنید اگه بلد نیستید، چون که احتمال اینکه به سیستمتون لطمه هم بزنه هست، چون که هسته ها رو تحت تاثیر خودش قرار میده. پس خواهشاً اگه این نرم افزار رو کامل بلد نیستید الکی دست نزنید بهش تا کارت گرافیکتون دچار مشکل نشه. بچه‌ها توی گوگل MSI Afterburner رو سرچ کنید و دو تا سایت براتون میاره. یکیش مال خود سایت MSI هست، یکیش هم از صاف 98. حالا از هر کدوم که خواستید دانلود کنید. من از خود سایت MSI دانلودش میکنم. 466 بتا ورژن بتا 5 رو دانلود بکنید. میتونید این ورژنش رو هم دانلود بکنید، هیچ فرقی نداره، ولی این شاید استیبل تر باشه یکم. من قبلا دانلودش کردم، توی فایل دانلود هستش اینجا MSI Afterburner. وقتی دانلودش کردین این تیک رو خاموش کنید، نیازی به این نرم افزار افزونه ندارید، این تیکش بمونه و اینستال رو بزنید. بچه‌ها بعدم به شما یه ارور میده، اونو یس کنید، بعد اینجا انگلیش بذارید بمونه، اوکی، نکست، اینجا اکسپت کنید قوانین این نرم افزار رو. و بچه‌ها اینجا این تیک رو حتما توجه داشته باشید که زده باشه. اگه تیکش اینجوری بود حتما تیکش رو بزنید و اینستالش کنید. بعد از اینکه بچه این اینستال بشه یه افزونه‌ای هم باید نصب بشه، اون افزونه رو هم نصب کنید. این همون افزونه هستش، باز زبان انگلیسی باشه و بقیه چیزاش هم نکس. خب بچه‌ها، بعد از اینکه افزونه رو هم نصب کنید از شما میخواد که یه بار سیستمتون رو ریستار بکنید. این کار رو انجام بدید و یه نکته هم بگم، حتما مسیر نصب نرم افزار رو توی هاردی بذارید که هارد SSD هسته. خب بچه این نرم افزار MSI Afterburner هستش. من کل امکاناتی که توی این نرم افزار هست رو بهتون آموزش میدم، بعدش هم بهتون یاد میدم که چطوری دمای کارت گرافیکتون رو پایین بیارید. ببینید بچه‌ها، نکته اولی که باید بهش توجه بکنید، به بخش ولتاژ و کلاک اصلا دست نزنید، چون که برمیگرده به بخش تنظیمات اوورکلاک کردن کارت گرافیک. اگر همه کارت گرافیک ها مثل هم مقدار ولتاژ خاصی داشتن یا کلاک خاصی داشتن میتونستم آموزش بدم که مثلا چی کار بکنید، ولی خب هر مدل کارت گرافیک یه تنظیمات خاص خودش رو داره و ازتون خواهش میکنم اگه بلد نیستید به این دوتا بخش اصلا دست نزنید. در حدی مهمه که این رو خود نرم افزار به طور اتوماتیک بسته، یعنی نیاید مثلا کنجکاو بشید ببینیم چی یکم بکشم جلو، نمیدونم چی بکنم. کارت گرافیکتون احتمالش هست عملکردش به فنا بره، اصلا دست نزنید. پاور لیمیت رو هم ما کاری بهش نداریم، تنها بخشی که ما بهش کار داریم این فن اسپیده برای دما، ولی خب فعلا به این کاری نداریم. فعلا میریم سراغ تنظیماتش. اینجا تو این بخش شما میتونید مانیتور بکنید دمای گرافیکتون رو، مقدار درصدی که گرافیک داره استفاده میکنه، پاوری که داره مصرف میکنه، سرعت فنتون و دمای CPU و درصدی که CPU داره استفاده میشه و خیلی تنظیمات دیگر رو میتونید اینجا مانیتورینگش رو بیارید که زیاد به در بخور نیست. بریم سراغ ستینگ MSI Afterburner. بچه‌ها دقیقاً تنظیمات ستینگش رو اینجوری بچینید تو صفحه جنرالش، یعنی این تیکا رو مثل مال من بزنید، اینا رو نمیخواد بزنید، اصلا این دوتا رو آنلاک نکنید. بخش فن رو فعلا اصلا دست نزنید، این رو انیبل نکنید، به مانیتورینگ بیاید. بچه اینجا چیکار میکنه؟ اینجا همون بخشیه که شاید توی ویدیوهای زیادی هم دیده باشید، وقتی میخوان دوتا کارت گرافیک رو با هم مقایسه بکنن اون بالا مقدار FPS و میانگین FPS و همه چیز رو میاره، شبیه یه اوورلی. این همون اوورلی است، یعنی شما تیک هر کدوم از اینا رو که اینجا بغلش بزنید و این دوتا تیک رو هم فعال کنید، روی اوورلی مشخصات اون بخش میاد. یعنی چی؟ مثلا میگم
مثلا من اینجا GPU temporate رو تیکش رو زدم، این دوتا تیک و اینا رو هم زدم. این چی کار میکنه؟ این دمای GPU رو توی اون اوورلی به ما نشون میده. اگه تیکش رو بردارم دیگه نشون نمیده. بعد تو بخش پایینش اینجا توی شو این آن اسکرین دیسپلی شما میتونید این رو روی گراف هم بذارید، یعنی به صورت عددی بهتون نشون نده، به صورت نموداری بهتون نشون بده که به نظر من تکست کافیه. میتونید جفتش هم انتخاب کنید، یعنی روی تکست اند گراف بذارید. فعلا چیزایی که شما باید تیک بزنید فریم ریت اوریج هستش، فریم ریت رم یوسیج و سی پی یو یوسیج و سی پی یو تمپریت و جی پی یو یوسیج و جی پی یو تمپریت رو حتما فعلا تیک بزنید تا بعدا بیایم سراغ بقیه داستانش. تو بخش آن اسکرین بچه ها شما این دوتا تیک رو حتما حواستون باشه که آف باشه و در صفحه آخرش یعنی توی یوزر اینترفیس بچه ها شما توی این بخش میتونید تمای متفاوتی از MSI افتربرنر رو امتحان بکنید. ببینید این یه تم مخصوص خیلی تم داره، یعنی بعضیش واقعا خوشگله بعضیش واقعا زشته. حالا این تمیه که من دارم این تما رو هم داره، حالا میتونید خودتون عوض بکنید، یه چیز برای خوشگلی دیگه یه جورایی. این دوتا قسمت رو هم ما فعلا کاری بهش نداریم. بعد از اینکه این نرم افزار رو کامل شناختید و تنظیماتش رو انجام دادید، برای شما اینجا اگه نگاه بکنید یه ریوا تیونر هم باز شده. این چیه؟ این همون اوورلیر رو میاره. اصلا به چه دردی میخوره این اوورلی بچه؟ برای اینکه همیشه مشخصات دما و عملکرد سیستم رو توی دید داشته باشه. این خیلی خوبه. شاید خدای نکرده فنتون خراب بشه یا چه میدونم سی پی یو تون خیلی داغ بکنه، اگر حواستون نباشه و براتون مانیتور نشه هنگام بازی کردن میبینید هی پلی میدید بعد یهو خدای نکرده سی پی یو تون میسوزه، نیم سوز میشه یا مادربردتون ضربه میزنه. به هر حال همیشه اون رو رام بذارید بمونه، نگید به درد نمیخوره یا صفحه رو زشت میکنه. خب بچه ببینید توی این بخش توی نرم افزار ریوا تیونر ما اون بازی که میخوایم توش اوورلی به نمایش داده بشه رو پیدا میکنیم توی این لیست. اگه توی این لیست نبود اینجا خودتون دستی ادش کنید. ببینید مثلا OBS رو میخواید، چه میدونم کینگدوم کام دیلیورنس رو میخواید، هر چی. حالا من کینگدوم کام دیلیورنس میگردم دنبال این بازی ببینم پیداش میکنم. خب اینم کینگدوم کام دیلیور. بچا روش تیک کلید بکنید تا هایلایت بشه. اگر گفتم نبود ادش کنید خودتون. اینا رو جفتش آن بکنید، این رو روی های بذارید، این دوتا رو آن بکنید، این دوتا رو اصلا دست نزنید. آن اسکرین دیسپلی ساپورت رو آن کنید، این رو روی راستر 3D بذارید. میتونید حتی فونتاش هم خودتون عوض کنید اگه دابل کلیک کنید روش. و اینجا توی فریم بافر و ویوپورت جفتش حالا زیاد فرقی نمیکنه، ببینید کدومش به مزاجتون بهتره روی همون بذارید. من روی فریم بافر گذاشتم. این دوتا رو هم روشن کنید. بچه اگه این دیسپلی شادو رو آف بکنید، بذار من گیم هم بالا بیارم همزمان توضیح بدم. خب بچه اینجا اگه این آن اسکرین دیسپلی شادو رو آف بکنید، دور نوشته ها که یه سیاهی هایلایتی داره، سایه است، شبیه سایه است، میره کنار و یه ذره نرمتر دیده میشه. این رو اگر آف کنید کلا اون سیاهیه هم میره، سیاهی بک‌گراونده. ولی خب من جفتش رو زدم تا بهتر بتونم ببینم. این آن اسکرین دیسپلی زوم هم بچه بزرگش میکنه این مقدار رو براتون، تا این حد میتونه بزرگش کنه. حالا این خیلی بزرگ هم نباشه میشه همین تو همین مقدار. خوب آن اسکرین دیسپلی پتت هم چیز میکنه، رنگو میتونید مثلا مشخص کنید که چه رنگی باشه. فکر کنم باید روی ویکتور 2D بذاری، اینجوری رنگش عوض میشه. بعد از اینکه این تنظیمات رو اینجوری چیدید، تو بخش کینگدوم کام دیلیورنس این ستاپ رو بزنید و این یکم بیاید پایین، اینجا این تیکا رو بزنید ولی این انیبل فریم ریت لیمیتر رو آف بکنید بچه‌ها. این آف بمونه. این انیبل پسیو ویتینگ رو هم آف بکنید، نیازی بهش ندارید. پس این دوتا تیک پایینی رو آف کنید، اینا رو بذارید بمونه. پلاگین رو اصلا دست نزنید. پلاگین یکیش اوورلی اینه که همون این مشخصات رو اینجوری نشون میده، مهم نیست. اینم هاتکیه که میتونید کلید میانبر براش بذارید. اینجا دیگه بچه ما کارمون با این نرم افزار تموم میشه، ولی نباید ببندیدش. این مینیمایزش رو بزنید. بعد حالا ما میریم تو گیم. ببینید بچه من رمو گذاشتم بهمون نشون میده که چه مقدار رم داره این گیم مصرف میکنه.
و دمای سی پی یو، مقدار درصد سی پی یو و دمای جی پی یو، مقدار درصدی که جی پی یو داره استفاده میشه رو به ما نشون میده. پایینم یه میانگین FPS بهمون نشون میده، یه FPS در لحظه رو به ما نشون میده. خب ببینید بچه‌ها، من دوباره نرم افزار، ای بابا دستم خورد. خب دستم خورد، یه مش زدم به یارو. خب ببینید بچه‌ها، الان ما میخوایم دمای کارتمون رو بیاریم پایین. فقط یه نکته من عرض بکنم، کارت گرافیکاتون اگر دماش از 80 درجه به بالا میره توی گیم، از این نرم افزار استفاده کنید برای فنش. مثلا اگه این اوورلی ها رو دوست دارید FPS ناتون رو نشون بده اشکال نداره، ولی این چیزی که الان بهتون توضیح میدم دیگه برای کاهش دمای کارت گرافیکتون هست. اگه دماتون از 80 به بالا میره و خیلی احساس نگرانی میکنید، از این تنظیماتی که الان بهتون میگم استفاده بکنید. اگر دمای کارت گرافیکتون هنگام بازی از 75 76 77 هم به بالا نمیره، اصلا نیازی نیست شما از این نرم افزار استفاده کنید. این یه نکته خیلی مهم بود که باید بهش اشاره میکردم. خب بعد بچه‌ها چیکار میکنید اینجا؟ ببینید الان البته چون که ما زیاد پلی ندادیم قطعا جی پی یو زیاد داغ نکرده، ولی خب زیاد فشار بیاریم به بازی و هی بریم این اونور احتمالاً سی پی یو گرم بکنه. خب بچه این تیک رو بردارید و اینجا این آدمک رو کلید بکنید و این رو هم روی آتو بذارید. دیگه دست به هیچ چیز دیگه این نزنید. خب ببینید دماتون چجوری میشه. ببینید الان من دمای جی پی یوم 55 درجه است، یعنی اصلا نیازی نیست من این MSI Afterburner رو واقعا روشن بکنم. ولی خب توی بعضی از گیم ها مثلا وارزون یا گیم هایی که یه ذره فشار به گرافیک بیشتر میاد، احتمالا این گرم بکنه. ببینید به 48 درجه هم رسید بچه‌ها، این روشنه، یعنی اینقدر خنک میکنه سیستمو. یه مشکلی داریم، مثلا این آدمک رو روشن کردیم بعد آتو کردیم، باز دمای کارت گرافیکمون بالای 80 درجه است، یعنی باز نمیتونه خنکش بکنه. من بگم محیطی که توش کیستون قرار داره و اینکه چند تا فن روی کیستون وصله، ایر فلو کیستون چجوریه و حتی کارت گرافیکتون چه مدلیه تاثیر داره روی دما. پس چیکار میکنید؟ اگه اون ترفند اول جواب نداد، این دوتا هایلایتش هم خاموش کنید و اینجا این فن رو یه ذره بیشتر ببرید بالا. الان من دمام 49 درجه است، واقعا نیازی نیست که من بیام این فن رو دوباره اسپیدش رو ببرم بالا، ولی برفرض این که این الان 85 درجه است، خب میام این فن رو مثلا 57 درصد سرعت فنمه الان دیگه، درسته؟ اینو یه ذره میبرم بالا، مثلا تا 63 درصد میبرم بالا. بعد دمای کارت رو دوباره بعد مثلا یه دقیقه چک میکنم. اگه دماش اومد 80 79 دیگه بیشتر نمیکنم. بچه این درصد فن هم نباید زیاد بره بالا، چون که فنتون خراب میشه. و وقتی اینجوری با این روش دما رو آوردید پایین که 100% تاثیر گذاره، تا 70 درصد هم میتونید بیارید، اشکال نداره. ولی بعد از اینکه گیم رو پلی ندادید و یا AFK کردید، حتما MSI Afterburner این تیکش رو بزنید که برگرده به حالت اتوماتیکش. یعنی یادتون نره که مثلا وقتی دستی دارید اینو تنظیم میکنید، بعدن که گیم نمیزنید MSI Afterburner رو تو هم باز باشه، این فنه هی داره کار میکنه ها. بعد فن کارت گرافیکتون به مشکل میخوره، نید یخه من رو بگیرید، فنتون میسوزه. پس وقتی گیم نزدید یا AFK بودید یا چه میدونم روی دسکتاپ دارید یه کار معمولی انجام میدید، یا MSI Afterburner رو ببندید یا برای اطمینان این رو روی آتو بذارید. اینم از این آموزش. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. بچه هر سوالی در مورد MSI Afterburner داشتید حتما از من بپرسید. چنل تلگرامم هم هست، میتونید اونجا هم جوین بشید، سوالاتتون رو بپرسید. چند تا از بچه‌ها چند تا مشکل توی ویدیوهای قبلی داشتن، توی چنل به من توی گپش به من پیام دادن و من
مشکلشون رو حل کردم. پس میتونید اونجا هم به من پیام بدید. خیلی دوستتون دارم، امیدوارم این آموزش خیلی به دردتون بخوره. سابسکرایب بچه‌ها یادتون نره، این ویدیو رو برای رفیقاتون هم شیر کنید. تا ویدیو بعدی همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.